بسم الله الرحمن الرحیم. هدیه به والدین مرحومم. به نام آن هنرمندی که از خاک سرشته گوهری سربر بر افلاک، هنرمندی که با تدبیر و دانش خرد در گل نموده آفرینش، هنرمندی که در اوج ظرافت جهانی بی بدیل آورده خلقت، هنرمندی که چون در گل دمیده چه نیکو آدمی را آفریده، هنرمندی زبردستی یگانه هنرهایش از او دارد نشانه. یقین میدان که این یکتا هنرمند نمی باشد کسی الا خداوند، خداوندی که بی وصف و مثال است، برون از جمله اوهام و خیال است، خداوند نهان و آشکاروست، خداوند یمین و هم یساروست، رؤوف و مهربان با خلقت خویش، دمادم رحمتش افزونتر از پیش، چه زیبا نیکی از او شد پدیدار، چه والا گشته نیکی را خریدار. به نام او که والاتر از او نیست، و آوای جهان جز وحده نیست، همی از شوکت و از عدل و از داد، به انسان او کمال و منزلت داد، یگانه خالق هستی یقین اوست، عیان در آسمان ها و زمین اوست. ز امر و حکمت آن حی دادار، به 6 روز این جهان آمد پدیدار، لم یلد و لم یولد، نه زاده گشته و نی زاده دارد، نه فرزندی به خویش او خوانده دارد، نه در توحید و در یکتایی او کسی بتوان کند همتایی او. سراسر آنچه را که آفریده، بیان بر ذکر الحمدش گزیده، ز خاک کمترین و سنگ بیجان، به تا افلاک و انجم اوج کیوان، همه با هر زبان با بانگ توحید، ثناگوی تواند ای حی جاوید. نباتاتی که در خاک استوارند، سر سجده به درگاهش گذارند، همه مخلوق او با هر بیانی، به شکر نعمتش دارد زبانی. به نام او که نامش نور در نور، کلامش سینه ها را کرده مسرور، کلامش می زداید ظلمت از جان، ز نام او پلیدی ها پریشان، زبان ها جمله الکن بر بیانش، بیان ها جمله قاصر از نشانش، قلم چون بهر توصیفش رهی یافت، و اول حرف او بر خویش بشکافت. مگر خود وصف اوصافش نماید، که این هرگز ز مخلوقش نشاید. سپاس او را که رحمان و رحیم است، ز رحمت بندگانش را ندیم است. سپاس او را که رب العالمین است، یقین دانی که مالک یوم دین است. سپاس او را چنان بایست گفتن، که شب از شوق الحمدش نخفتن. سپاس او را چنان باید گذاریم، که تنها در ره او دل سپاریم. سپاس او را سپاس آموخت ما را، به راه طاعتش افروخت ما را. ولی حق را چنان باید ستاییم، که از هم گوی سبقت را رباییم. یقین دان چون ثنا از دل برآید، ره یزدان به روی ما گشاید. چرا که ابر احسانش دمادم، فرو بارد ز الطافش بر عالم.